پرمصرف‌ترین ماده مخدر جهان چیزی نیست جز الکل. نیکوتین و ماریجوانا به ترتیب تو جایگاه دوم و سوم قرار میگیرن. امروز میخوام برم سراغ این نوشیدنی پرطرفدار و بحث برانگیز. با ایده جالبی شروع میکنم به نام فرضیه میمون مست تا ببینیم از نظر فرگشتی دلیل علاقه ما به نوشیدنی‌های الکلی چیه. بعدش مرحله به مرحله در طول تاریخ پیش میریم و دستیابی انسان به انواع مختلفش مثل شراب‌ها، آبجوها و عرق‌ها رو بررسی می‌کنیم. با داستان جالب الکل همراه من باشید. اسپانسر این برنامه شرکت فیوتک از جنوب کالیفرنیا است. یه شرکت پیشرو در تولید سنسورهای دقیق و قابل اطمینان. سنسورهای فیوتک همه جا هستن. اندام‌های مصنوعی، ابزار پزشکی، ساعت‌های هوشمند، ربات‌ها، کاوشگرای فضایی و خیلی موارد دیگه. برای اطلاعات بیشتر به سایت یا لینکدین این شرکت مراجعه کنید که آدرسشون زیر همین ویدیو هست. سال 2000 یه زیستشناس آمریکایی به نام رابرت دادلی فرضیه‌ای مطرح کرد به نام میمون مست. بر اساس این فرضیه حدود 10 میلیون سال پیش جد مشترک انسان و شامپانزه و گوریل داخل جنگل‌های آفریقا زندگی می‌کرد. این موجود کم کم از روی درخت‌ها پایین اومد و به جای چیدن میوه از شاخه‌ها شروع کرد به خوردن میوه‌های رسیده‌ای که روی زمین می‌ریختن. بعضیاشون اونقدر رسیده و له بودن که داخلشون تخمیر اتفاق افتاده بود. فرایندی که قند میوه‌ها رو تبدیل می‌کنه به الکل خوراکی یا اتانول. همین مقدار ناچیز الکل هم برای خیلی از موجودات سمیه، ولی کم کم یه جهش ژنتیکی داخل دی ان ای این موجود اتفاق افتاد که باعث شد بدنش نسبت به مقادیر بالاتر الکل مقاومتر بشه، بتونه هضمش کنه و ازش انرژی به دست بیاره. داشتن یه همچین جهشی مساوی بود با شانس بقای بیشتر. چون از یه طرف بوی الکل میوه‌های تخمیر شده باعث میشد این منابع غذایی رو راحت‌تر پیدا کنن، از یه طرف هم هضم خود الکل انرژی زیادی آزاد میکنه و به بدن میرسونه. یکی از دلایل اصلی اضافه وزن الکلی ها همینه، چون کالری الکل تقریباً 2 برابر کربوهیدرات هاست. بنابراین اونایی که همچین جهشی داشتن تعدادشون دائما بیشتر شد. بعدش هم که تقسیم شدن به انسان‌ها و شامپانزه‌ها و گوریل‌ها، این توانایی به اونا هم انتقال پیدا کرد. پس فرضیه میمون مست معتقده که دلیل علاقه ما به نوشیدنی‌های الکلی برمیگرده به میلیون‌ها سال پیش. اما قبل از اینکه تاریخچه شراب و آبجو و عرق رو بررسی کنیم، باید یه توضیح کوتاه بدم در مورد فرایند تولید الکل از قندها. اول از همه باید ببینیم اصلا قند چیه. یه گروهی از مولکول‌ها وجود دارن به نام کربوهیدرات‌ها که از 3 نوع اتم تشکیل شدن: کربن، هیدروژن، اکسیژن. یعنی این سه تا به شکل‌های مختلفی به هم متصل میشن و کربوهیدرات‌های متفاوتی رو میسازن. بعضی از اینا که ساختار ساده‌ای هم دارن معروفن به قند. مثلا 2 تا نمونهش گلوکوز و فرکتوزه، قندهای ساده‌ای که داخل میوه‌ها پیدا میشن. باز همینا به شکل‌های مختلفی به هم وصل میشن و قندهای پیچیده‌تری رو به وجود میارن. چیزی که این مولکول‌ها رو تبدیل میکنه به الکل یه نوع قارچ تک‌سلولیه به نام ساکارومایسس سرویزیه. این قارچ همون چیزیه که بهش میگن مخمر. اینا قندهای گلوکوز و فرکتوز داخل میوه ها رو میخورن و 2 تا چیز دفع میکنن. یکی گاز کربن دی اکسید، یکی هم اتانول یا همون الکل خوراکی. به این فرایند میگن تخمیر. تک‌سلولیای مخمر به طور طبیعی روی پوست میوه ها وجود دارن. هر چقدر میوه رسیده تر میشه و قند بیشتری داخلش به وجود میاد، این قارچ هم غذای بیشتری میخوره و الکل زیادتری تولید میکنه. اما اینکه از کی تونستیم این فرایند طبیعی رو به کنترل خودمون در بیاریم خیلی مشخص نیست. شاید اولین بار وقتی میوه‌های جمع‌آوری شده رو داخل ظرف‌های بسته نگه داشتیم متوجه شدیم که اینا تخمیر میشن. قدیمی‌ترین شواهد از کشور چین کشف شده که مربوط میشه به حدود 9000 سال پیش. آزمایش خرده سفال‌های پیدا شده از استان هنان این کشور نشون داده داخل این ظرف‌ها ترکیبی از برنج و عسل و میوه‌هایی مثل انگور دچار تخمیر شده.
پس چینی‌های عصر حجر احتمالاً با ترکیب این مواد یه نوع نوشیدنی الکلی می‌ساختن و استفاده می‌کردن. جالبه که سال 2005 دانشمندای دانشگاه پنسیلوانیا با آنالیز ترکیبات روی این کوزه‌ها شراب باستانی 9000 ساله رو دوباره بازسازی و تولید کردن. رشد اصلی این صنعت با ورود انگور اتفاق افتاد. از حدود 6-7 هزار سال پیش مردم قسمت‌های مختلفی از غرب آسیا و ایران و بین النهرین شروع کردن به تولید نوشیدنی‌های الکلی از انگور. تعداد تاکستان‌ها حسابی رشد کرد و شراب انگور تبدیل شد به یکی از پرطرفدارترین نوشیدنی‌ها. پایین دریاچه اورمیه یه منطقه خیلی قدیمی هست به نام تپه حاجی فیروز که برمیگرده به حدود 7000 سال پیش. سال 1960 کوزه‌ای از این محل کشف شد که داخلش رسوبات شراب انگور وجود داشت. روش سنتی تولید شراب به این صورته که انگورهای جمع‌آوری شده رو با پا لگدمال میکنن تا حسابی له بشه. توی این حالت بهش میگن پوراب. بعد از ریختن این پوراب داخل ظرفای بزرگ همون قارچ‌های تک‌سلولی مخمر که به طور طبیعی روی پوست انگور وجود دارن کارشون رو شروع میکنن. قندهای ساده گلوکوز و فرکتوز رو میخورن و الکل و کربن دی اکسید پس میدن. بعد از چند هفته پوست و دونه‌های انگور رو جدا میکنن و مایعی که باقی میمونه رو میریزن داخل یه ظرف دیگه تا رسوباتش ته‌نشین بشه. بعدش هم منتقل میشه به بشکه‌های مخصوصی تا یه مدتی استراحت کنه و جا بیفته که به این مرحله میگن ایجینگ یا کهنه‌سازی. جنس این بشکه‌های کهنه‌سازی تأثیر خیلی زیادی داره روی طعم و کیفیت شراب. مثلا بشکه‌هایی از جنس چوب بلوط طعم پیچیده‌تر و عمیق‌تری بهش میده، یا ظروف استیل و شیشه‌ای چون واکنشی با شراب ندارن اون مزه اصلیشو حفظ میکنن. ظرف شراب هم همیشه باید بسته باشه چون اگه اکسیژن زیادی بهش برسه باکتریایی به نام استوباکتر داخلش رشد میکنن که الکل رو میخورن و تبدیلش میکنن به استیک اسید یا همون سرکه. مراحل کلی تولید شراب امروز هم تقریبا همینه، فقط یه مقدار مدرن تر شده. مثلا کشت و پرورش انگورها رو دقیقاً مهندسی میکنن تا شراب با کیفیت تری به ما بدن. برای تخمیر هم دیگه به مخمرهای طبیعی خود انگور اکتفا نمیکنن. خودشون مخمرهای بهینه شده‌ای رو به پوراب اضافه میکنن تا کنترل بهتری روی طعم و کیفیت شراب داشته باشن. جالبه که این تک‌سلولیا به صورت یه پودر خشک فروخته میشه که با اضافه کردن آب سلولها از حالت غیرفعال خارج میشن و به زندگی برمیگردن. قندها رو میخورن و تکثیر میشن. برای تولید خمیر نون هم از همین موجود استفاده میشه. الکلی که تولید میکنه موقع پختن تبخیر میشه و از بین میره، ولی گاز کربن دی اکسیدش داخل خمیر به دام میفته و حبابهای ریز و درشتی ایجاد میکنه که نتیجهش میشه همون پف کردن خمیر. اما شراب فقط از انگور ساخته نمیشه. تقریباً از هر میوه‌ای میشه شراب گرفت. فقط کافیه همون قندهای ساده رو داخل خودش داشته باشه. مثلا شراب سیب، انار، هلو، آلبالو، موز، خرما یا حتی هندوانه. غیر از میوه‌ها یه روش جالب دیگه هم برای تولید شراب وجود داره. این نوشیدنی معروف به میانگبین یا شراب عسل. ساده ترین حالتش اینه که یه مقداری عسل رو داخل آب حل میکنن و حدود 1 ماه میذارن یه گوشه‌ای بمونه. همون قارچ مخمر که تقریبا همه جا حضور داره کم کم به طور طبیعی منتقل میشه به این ظرف. شروع میکنه به خوردن قندهای داخل عسل و تولید الکل. البته الان دیگه خودمون به صورت دستی بهش مخمر اضافه میکنیم. میانگبین یکی از قدیمی‌ترین نوشیدنی‌های الکلیه، مخصوصاً توی مناطق سردسیر که پرورش زنبور از کشت میوه و غلات راحت‌تره. شراب عسل رواج بیشتری داشته. بعد از فراگیر شدن شراب‌های باستانی کم کم یه نوع دیگه از نوشیدنی‌های الکلی هم رایج شد که به جای میوه ها از تخمیر غلات به دست می اومد، یعنی دونه هایی مثل گندم و جو، ذرت و چیزای دیگه. معروف ترینش آبجو بود.
قدیمی ترین سند مکتوبی که تا حالا در مورد آبجو پیدا شده مربوط میشه به تمدن سومر که حدود 5-6 هزار سال پیش تو منطقه بین النهرین زندگی میکردن. داخل لوحای گلی پیدا شده از این تمدن شعری نوشته شده به نام سرودی برای نینکاسی. نینکاسی ایزدبانوی آبجو توی افسانه‌های سومری بوده. داخل این شعر هم مراحل تولید آبجو توضیح داده شده. یه شرکت معروف آبجوسازی هم هست به نام نینکاسی. با اینکه این به عنوان قدیمی ترین سند نوشته شده محسوب میشه، اما شواهد قدیمی تری هم از تولید آبجو داخل ایران وجود داره. سال 1961 آمریکایی‌ها اطراف شهر گودین استان کرمانشاه یه منطقه خیلی تاریخی کشف کردن به نام گودین تپه. اینجا یکی از باستانی ترین نقاط ایرانه. تاریخش برمیگرده به بیشتر از 7000 سال پیش. یعنی زمانی که هنوز اون پادشاه‌ها و دولت‌های مرکزی شکل نگرفته بودن. هر شهری برای خودش یه حکومت مستقل بود که معروف به دولت شهر. تو همین منطقه سفالهایی پیدا کردن که آزمایش‌ها نشون داده داخل اینا آبجو نگهداری می شده. بعد از شراب 9000 ساله چین، این آبجوی 7000 ساله ایرانی قدیمی ترینه. الان یه برند معروف آبجو داخل کشور هلند وجود داره با همین اسم، یعنی گودین تپه. روش تولید آبجو هم خیلی جالبه. دیدیم که مخمرها میتونن قندهای ساده رو بخورن و الکل تولید کنن. ولی مشکل اینجاست که داخل غلاتی مثل گندم و جو و ذرت و برنج مولکول‌های گلوکوز به صورت تکی وجود ندارن. به شکل رشته‌های بلندی به هم وصل شدن و مولکول‌های نشاسته رو ساختن. این قند پیچیده برای مخمرها قابل خوردن نیست چون آنزیمی برای شکستن نشاسته ندارن. اما زمانی که دونه‌های جو توی محیط مرطوب قرار میگیرن و جوونه میزنن، داخلشون آنزیمی آزاد میشه به نام آمیلاز. این آنزیم میتونه مولکول‌های پیچیده نشاسته رو بشکنه به قندهای ساده‌تری مثل مالتوز، یعنی 2 گلوکوز چسبیده به هم. اینجوری انرژی مورد نیاز برای رشد جوونه فراهم میشه. حالا ما دقیقاً از همین موضوع استفاده میکنیم برای تولید آبجو. اول یه مقدار آب اضافه میکنیم به دونه‌های جو تا خیس بخورن و جوونه بزنن. وقتی ریشه هاشون به حدود 1 سانتیمتر رسید، به این معنیه که مقدار کافی از اون آنزیم خرد کننده نشاسته داخل این دونه ها تولید شده. پس خشکشون میکنیم تا دیگه بیشتر از این رشد نکنن. بعدش هم اون ریشه های بیرون زده رو جدا میکنیم. به این دونه های جوونه زده خشک شده میگن مالت. اینا رو له میکنن و یه مقدارم آب گرم بهش اضافه میکنن تا اون آنزیم آمیلاز فعال بشه و مولکولای نشاسته رو بشکنه به مالتوز. بعدش تفاله ها رو جدا میکنن و مایع شیرینی باقی میمونه سرشار از قندهای ساده. تو روش سنتی مخمرهای تک‌سلولی به صورت طبیعی از محیط اطراف منتقل میشن به این ظرف، ولی توی روش‌های مدرن مخمرهای بهینه شده رو اضافه میکنن به این مایع. حباب‌های داخل آبجو هم همون کربن دی اکسیدیه که این موجودات تولید میکنن. یه کار دیگه‌ای که روی آبجو انجام میشه اضافه کردن گیاه رازکه. هم تلخی مناسبی بهش میده و طعمش رو خوب میکنه، همین که مثل یه نگهدارنده طبیعی دوام آبجو رو افزایش میده. درسته که اسم این نوشیدنی آبجوه، ولی غیر از جو از غلات دیگه‌ای هم میشه برای تولیدش استفاده کرد. مثلا کشورهای آسیای شرقی از برنج برای این کار استفاده میکنن. بعضیا بهش میگن شراب برنج، ولی خب این کلمه درستی نیست، چون شراب همونطور که دیدیم از تخمیر قندهای ساده داخل میوه ها تولید میشه، در حالی که برای ساخت آبجو اول نشاسته داخل غلات رو میشکنیم به قندهای ساده تر، بعدش اینا رو تخمیر میکنیم. در واقع آبجو یه مرحله اضافه تر داره.
با فراگیر شدن کشت غلات تولید آبجو هم به شدت افزایش پیدا کرد. مثلا توی مصر آبجو رواج خیلی زیادی داشت، اونقدر که به عنوان یه جور ارز برای خرید و فروش استفاده میشد. حتی حقوق کارگراشون رو با آبجو میدادن و به جای آب معمولی خیلی وقتا از این نوشیدنی الکلی سبک برای رفع تشنگی استفاده میکردن. داخل کتاب خاطرات سینوحه، پزشک مخصوص فرعون، از این موضوع زیاد صحبت شده. درسته که نظرات منفی در مورد اصالت این کتاب وجود داره، ولی برای خود من واقعا نکات جالبی داشت. لینک دانلودش داخل توضیحات زیر ویدیو هست. بعد از مصری ها، آبجو برای بابلی ها هم تبدیل شد به یکی از پرطرفدارترین نوشیدنی ها. شهر افسانه‌ای بابل که امروز خرابه هاش توی جنوب بغداد قابل دیدنه، تقریباً از 4000 سال پیش شروع به رشد و توسعه کرده بود. یکی از قدیمی‌ترین قوانین انسانی مکتوب یا نوشته شده، قانون حمورابی پادشاه بابل، مربوط به حدود 3700 سال پیشه. روی این ستون سنگی که اصلش داخل موزه لوور پاریس نگهداری میشه، قوانین زیادی به خط میخی نوشته شده در مورد احکام بردهداری، ارث و میراث، دزدی، قتل یا بقیه نیازهای جامعه اون زمان. حمورابی ادعا کرده که این دستورات از طرف مردوخ، خدای بابلی ها، بهش نازل شده، خدای آفریننده انسان. یکی از این قوانین مربوط میشه به خرید و فروش آبجو، اینکه چطور باید تولید بشه، چطور قیمت گذاری بشه، یا اینکه چه کیفیتی داشته باشه. همین نشون میده که توی تمدن بابل آبجو نقش خیلی مهمی داشته. اما با وجود طرفدارهای پروپاگورس شراب و آبجو، این نوشیدنی‌ها برای بعضی‌ها راضی کننده نبود، چون درصد الکلشون از یه حدی بیشتر نمیشد. دلیلش هم اینه که مخمرها در برابر الکلی که خودشون تولید میکنن آسیب پذیرن. وقتی مقدار الکل محیطشون به حدود 15% میرسه، این تک‌سلولی ها از بین میرن. همین باعث میشه مقدار الکل شراب‌ها و آبجوهای طبیعی از حدود 15-20% دیگه بالاتر نره. از 3-4 هزار سال پیش روش تقطیر یا عرقگیری برای خالص‌سازی و گرفتن عصاره مواد مختلف مثل گیاهان دارویی کاربرد داشته. اما کم کم تمدن‌های مختلف شروع کردن به استفاده از تقطیر برای افزایش درصد الکل نوشیدنی‌ها. دمای جوش آب 100 درجه است. وقتی به این دما میرسه به جوش میاد و بخار میشه. اما دمای جوش اتانول خیلی کمتره، حدود 78 درجه. حالا ما میایم از همین اختلاف استفاده میکنیم برای جدا کردن آب و الکل. وقتی داخل دیگ‌های مخصوصی شراب یا آبجو رو گرم میکنیم، اول الکلش بخار میشه چون دمای جوش پایین‌تری داره. همین بخار رو هدایت میکنیم به لوله‌های سردی که اونجا دوباره دماش پایین میاد و تبدیل میشه به مایع. با جمع‌آوری این مایع یه نوشیدنی داریم با الکل خیلی بالاتر که معروف به عرق. البته همچنان یه مقداری آب هم همراهش هست، یعنی این مایع الکل 100% نیست. برای همین خیلی وقتا دوباره تقطیرش میکنن تا بازم خلوص الکلش بیشتر بشه. تو بهترین حالت ممکنه به 80-90% برسه. همین اختلاف دمای جوش آب و الکل یکی از روش‌های تولید ماء الشعیر یا آبجوی بدون الکله. یعنی اول آبجو رو طبق همون مراحلی که گفتم تولید میکنن، بعدش بهش گرما میدن تا الکلش تبخیر بشه و از بین بره، یا اینکه درصدش خیلی پایین بیاد. یکی از اولین افرادی که تونست با تقطیر شراب الکلی با خلوص بالا به دست بیاره، محمد ابن زکریای رازی، دانشمند بزرگ ایرانی بود. حتما شما هم شنیدید که رازی معروف به کاشف الکل، ولی این حرف خیلی دقیق نیست. الکل چیزی نبوده که به طور ناگهانی توسط یه نفر کشف بشه. قبل از رازی هم تا حدودی این کار توسط جابر بن حیان و افرادی از تمدن‌های دیگه انجام شده بود، ولی این دانشمند نابغه روش‌های قبلی رو حسابی بهبود داد و تونست بالاترین خلوص الکل تا اون زمان رو به دست بیاره. بعدش هم چون خودش پزشک ماهری بود، از همین ماده استفاده کرد برای ضد عفونی کردن زخم‌ها، کاربردی که تا همین الان ادامه داره. همین کلمه الکل تو زبان انگلیسی و خیلی زبانهای دیگه در واقع کلمه عربی الکحول بوده که رفته به اروپا.
اما با وجود تاریخ هزاران ساله استفاده از الکل، هیچکی نمیدونست که توی فرایند تخمیر دقیقاً چه اتفاقی میفته که الکل تولید میشه. طبق معمول خیلی‌ها این پدیده رو ربط میدادن به جادوی خدایان و اینجور داستان‌ها. این وضعیت تا حدود 150 سال پیش ادامه داشت. زمانی که لویی پاستور، دانشمند بزرگ فرانسوی، بعد از آزمایش‌های طولانی متوجه شد تخمیر بر اثر فعالیت موجودات تک‌سلولی اتفاق میفته که قندها رو میخورن و الکل و کربن دی اکسید پس میدن. با این حال پاستور هم دقیقاً از اون واکنش‌های شیمیایی داخل بدن این موجودات اطلاعی نداشت. درک کامل این فرآیند پیچیده تا حدود سال 1940 طول کشید. برگردیم به بحث عرق‌ها. با انجام عمل تقطیر روی شراب یا در واقع میوه‌های تخمیر شده، نوشیدنیایی به دست میاریم مثل برندی و کنیاک. اگر هم آبجو رو تقطیر کنیم، نوشیدنیایی به ما میده مثل ویسکی و ودکا. تنوع عرق‌ها خیلی زیاده. هر کدومشون هم به یه شکل متفاوتی تولید میشن. مثلا ودکا عرق قدیمی روسی رو بعضی وقتا از سیب زمینی میگیرن. اول سیب زمینی ها رو میپزن، بعدش برای اینکه نشاستش تبدیل بشه به قندهای ساده تر، مالت جو رو بهش اضافه میکنن که مقدار زیادی آنزیم آمیلاز داخلش هست. مخمرها هم این قندهای شکسته شده رو میخورن و الکل تولید میکنن و در نهایت هم با استفاده از تقطیر درصد این الکل رو افزایش میدن. یه عرق معروف دیگه عرق نیشکره که بهش میگن رام. قرن 18 و 19 میلادی مزرعه‌های بزرگ نیشکر رونق زیادی داشت، مخصوصا داخل آمریکا. این گیاه یه منبع مهم برای تولید قند و شکر بود، ولی این فرآیند یه پسماند اضافی داشت، شیره یا ملاس نیشکر. مزرعه‌دارها کم کم متوجه شدن که این شیره رو میشه تخمیر کرد برای تولید الکل. بعدش هم یه عده‌ای این مواد تخمیر شده رو تقطیر کردن و نتیجه شد عرق نیشکر یا رام. باز یکی دیگه از عرق‌های خیلی معروف و متفاوت تکیلاست. نوشیدنی سنتی مکزیکی که از گیاه آگاوه آبی تولید میشه. قسمت مرکزی این گیاه رو که حاوی نشاسته است میپزن تا نشاسته ها تبدیل بشن به قندهای قابل تخمیر. بعدش آب شیرینی که تولید میشه رو جدا میکنن و بهش مخمر اضافه میکنن تا الکل تولید کنه. آخرش هم تقطیرش میکنن تا درصد الکلش بالا بره. ممکنه شنیده باشید که بعضیا میگن داخل تکیلا کرم هست. نوشیدنی که بعضی وقتا کرم داخلش دیده میشه تکیلا نیست، یه نوع دیگه از مشروب‌های مکزیکی به نام مزکال که اینم از انواع مختلفی از گیاه آگاوه تولید میشه. بعضی از برندها کرم یا لارو یه نوع حشره که روی همین گیاه زندگی میکنه رو داخل این مشروب قرار میدن که بیشتر برای جلب توجه مشتریه، چون قبلا این باور اشتباه وجود داشته که اگه این کرم سالم بمونه و تجزیه نشه کیفیت این نوشیدنی خیلی بالاست. البته برای بعضیا هم خوردن این کرم بعد از نوشیدن مزکال یه جور چالش یا ماجراجوییه. یکی از عرق‌هایی که مخصوصاً توی کشور خودمون خیلی معروفه عرق سگیه. قبل از انقلاب یک کارخونه تولید مشروبات الکلی به نام میکده قزوین با تخمیر و تقطیر کشمش عرق سنگینی تولید میکرد با درصد الکل بالا که روی شیشش عکس یه سگ چاپ شده بود. برای همین معروف شده بود به عرق سگی. از همون موقع تا الان اصطلاح عرق سگی برای مشروبات سنگینی که از کشمش تولید میشن به کار میره. اما بریم سراغ تأثیر الکل روی بدن ما. متاسفانه داخل کشور خودمون به خاطر ممنوعیت تولید نوشیدنی‌های الکلی گهگاهی خبرهایی میشنویم از کور شدن یا حتی مرگ افراد به خاطر مصرف الکل‌های ناسالم. بیاید ببینیم چطور یه همچین اتفاقی میفته. کلاً الکل‌ها به گروهی از مواد آلی گفته میشه که حداقل یه هیدروکسیل، یعنی یه اکسیژن و یه هیدروژن چسبیده به هم، وصل شده باشه به زنجیره‌ای از کربن و هیدروژن. این ساختار کلی الکل هاست. مثلا چند تا نمونه معروفش میشه متانول، اتانول، ایزوپروپانول، گلیسرول که هر کدوم خواص و کاربردهای متفاوتی دارن. اینجا فقط با اولی و دومی کار داریم.
اتانول که همون الکل خوراکیه که داخل مشروبات الکلی وجود داره. متانول هم معروف به الکل چوب، چون یکی از روش‌های تولیدش این بوده که چوب رو حرارت میدادن و بخاری که آزاد میشد رو تقطیر میکردن تا متانول تولید بشه. بعد از نوشیدن الکل حدود 20% به سرعت از طریق دیواره معده وارد جریان خون میشه. 80% بقیه‌اش هم میره به روده کوچیک و از اونجا جذب میشه. با ورود به جریان خون، الکل میره به قسمت‌های مختلف بدن از جمله مغز. اونجا با تأثیری که روی انتقال دهنده‌های عصبی میذاره، فعالیت نورون‌ها رو کم میکنه. فقط بزرگترین سیگنال‌ها میتونن بین نورون‌ها منتقل بشن. این باعث میشه فرد احساس آرامش عجیبی داشته باشه. فعالیت‌های عادیش مختل میشه. مثلا تعادل خودش رو از دست میده. حافظش بد کار میکنه. قدرت تصمیم گیریش پایین میاد. کلاً مرکز کنترل بدن یعنی مغز رو حسابی مختل میکنه که به این حالت میگیم مستی. اما این مستی مدت زیادی دوام نمیاره، چون ما داخل بدنمون یه عضو شگفت‌انگیز داریم، کبد. همینطور که مولکول‌های الکل داخل جریان خون به قسمت‌های مختلف بدن میرن، از کبد هم عبور میکنن. اونجا آنزیمی به نام الکل دیهیدروژناز مولکول الکل رو تبدیل میکنه به مولکول استالدهید. این یه ماده سمیه، برای همین یه آنزیم دیگه اینو تبدیل میکنه به استات. حالا این استات که غیر سمیه وارد جریان خون میشه و بعد از مراحل پیچیده‌ای شکسته میشه به آب و کربن دی اکسید، یه مقداری هم انرژی آزاد میکنه. این میشه فرایند هضم الکل خوراکی. برای متانول هم همین اتفاق میفته، ولی مشکل اینجاست که اون دوتا آنزیم کبد متانول رو تبدیل میکنن به دوتا ماده خیلی سمی‌تر، فرمالدهید و فرمیک اسید. فرمالدهید با تأثیر شدیدی که روی سیستم عصبی مرکزی و اعصاب بینایی ما داره میتونه باعث کوری یا حتی مرگ انسان بشه. مسئله مهمی که وجود داره اینه که توی همون فرایند تخمیر میوه ها و غلات برای تولید شراب و آبجو، غیر از اتانول مقدار کمی متانول هم تولید میشه. کارخونه‌های سازنده وظیفه‌شون اینه که مراقب باشن متانول داخل مشروباشون از یه حد ناچیزی بالاتر نره. مشکل متانول اینه که دمای جوشش از آب و اتانول خیلی کمتره، حدود 65 درجه. این باعث میشه موقع عرقگیری اول از همه متانول خطرناک تبخیر بشه. پس خیلی مهمه که یه مقداری از اون مایع اولیه‌ای که موقع تقطیر به دست میاد دور ریخته بشه، چون اون بیشترش متانوله. در حالی که افراد بی تجربه ممکنه فکر کنن این مایع اولیه اصطلاحاً سرگل یا آب اوله، یعنی یه عرق خیلی با کیفیت. نمیدونن که سم خالصه. در مورد سود و زیان الکل نظرات مختلفی هست. اول چند تا از فایده هاشو میگم. یکیش اینه که مصرف نوشیدنی‌های الکلی در حد معتدل و مناسب برای افرادی که به سن قانونی رسیدن کمک میکنه روابط اجتماعی بهتری داشته باشن، برونگراتر بشن. تحقیقات نشون داده که احتمالاً روی سلامت قلب و عروق هم تأثیر مثبت داره، مخصوصاً شراب قرمز به دلیل وجود آنتی اکسیدان‌ها. بعضی از مطالعات هم میگن افرادی با مصرف معتدل الکل طول عمر بیشتری دارن. کلسترول مفید بدنشون زیاده، خطر دیابت هم کمتر تهدیدشون میکنه. با این حال ضررش بیشتره، مخصوصاً اگه زیاده روی کنیم. بیشترین تأثیرش روی کبد ماست، چون همونطور که دیدیم الکل داخل کبد متابولیزه میشه. با مصرف بیش از حدش اون استالدهیدهای سمی که داخل کبد تولید میشن کم کم این عضو مهم رو مسموم میکنن و مشکلاتی پیش میاد مثل کبد چرب و سیروز. زیاده روی تو مصرف این نوشیدنی ها قلب و رگ‌های ما رو نابود میکنه، به اضافه افسردگی و اضطراب، به هم ریختن خواب، مشکلات گوارشی مثل زخم معده یا حتی سرطان. از همه بدتر اینکه الکل به شدت اعتیادآوره. بنابراین هر کس به انتخاب خودش تصمیم میگیره که مصرف بکنه یا نه. به نظرم بهترین کار رعایت اعتداله.
احتمالاً الکل خیلی بیشتر از اون که فکرشو میکنیم روی وجود ما انسان‌ها اثر داشته. حتی خیلی از دانشمندان معتقدن این که ما رفتیم به سمت کشاورزی و پرورش غلاتی مثل گندم و جو در اصل برای این بوده که بتونیم منابع لازم برای تولید نوشیدنی‌های الکلی رو به دست بیاریم. وجود شواهد 9000 ساله از این نوشیدنی‌ها باعث میشه بیشتر به این موضوع فکر کنیم. البته این فقط یه حدسه، ولی اگه واقعاً اینطور بوده باشه، تمدن امروزمون رو مدیون الکلیم.